بیشر ابن الحارث میگوید شیرینی عبادت را نمیچشی تا زمانی که میان خود و شهوتت سد نگذاری. یعنی میان خود و شهوتت یک دیواری اگر نگذاری شیرینی عبادت را نمیچشی. الله اکبر. وقتی که الله را عبادت میکنی و در برابرش گناه انجام میدهی عبادت با معصیت آمیخته می شود. بعد از آن عبادت به عادت مبدل می گردد. فکر میکنید که چگونه این یا آن عبادت را زود انجام داده به گناه خود برگردید. اما وقتی که از معصیت و گناه دست میکشید و عبادت خود را با اخلاص و پیروی به آن گونه‌ای که امر شده اید انجام میدهید، پس در حقیقت لذت عبادت را حس میکنید و به سبب گذاشتن سد بین خود و شهوت به شما توفیق و تقوا داده می شود که به واسطه آن به الله سبحانه و تعالی نزدیک می شوید. این است نصیب و روزی کسانی که از معصیت و گناه دست کشیده رو به استغفار و عبادت الله جل جلاله می آورند. الله جل جلاله من و شما را موفق گرداند هر آن عبادتی که دوست می دارد و راضی می شود از قولها و عملها. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.